آها افتادی تو تله. او لامصب با یه ضربه شوتش کرد قشنگ. اینقدر اینجا دفاعمون قویه که فکر کنم اصلا نمیخواد نیروی هم اینجا بذاری. ببین قشنگ این تفنگدارامو آبکش میکنن، یعنی اجازه نمیدن اینجا دست کشن. خب اینم از این بر یه دروازه، اینم از ادامش حله. یکم برید جلو ببینم چی کاسب میشید واسمون. اما عقب بمونید بهتره. برش کن. حالا کم کم الان آهنمون تامین میشه، میتونیم بخریم دیگه. پولمون هم که تا ته بالا. یه گروه بزرگی از این تفنگدارا رو آماده میکنیم، هر کدوم هم تقریبا 3 تا 2 تا دارن میسازن دیگه. عالیه. شما هم بیاید این بر. یه دونه برج باشه کافیه. نمیخوام این بالیستا بذارم که هزینه‌اش خیلی زیاده. ولی از الان که دیگه تفنگدار بسازیم احتمالش زیاده که سرصدا ایجاد کنه، حتی اینم بیاد سمتمون و اونم داستان خودش رو داره اون وقت. او اینجا رو باید ببندم، یادم نبود. دوتا، یه دونه، اینم دوتا. خوبه این برجا پولی مصرف نمی کنن. راهش از این بره و یکی هم این بره، یکی این بره فکر میکنم، یا این لاه نمیدونم. شاید هم ورودیش فقط از این سمته، بعید میدونم. یعنی باید از اینجا بریم. یه دوتا برج هم اینجا میزنم. یه باید فقط صبر کنیم که نیروهامون قوی تر شن دیگه، تفنگدارای بیشتری بسازیم. پولمون دوباره کم اومد، هرچی سنگ داریم و میدیم میره. بذارم تفنگدارامون چوب میخوان. تفنگدارامون نه چوب نمیخوام، فقط غذا مصرف میکنن. غذا اونم که زیاده، چوبا هم میفروشیم فعلا. تولیدمون 90 تا دیگه، الان درجا پر میشه انبارمون. میتونیم حتی یه انبار دیگه هم بسازیم، ولی خب سکه هامون هم کمه. جمعیتمون هم هنوز 584 تاست، باید به 1000 نفر برسونیم. درسته کمه فعلا. میتونم اینجا رو پر کنم دیگه از جمعیت بیشتر. You are gonna pay me for this, right? For duty. What's up? Any infected around? What? You are gonna pay me for this, right? Oh, more orders. میتونم یه جورایی بکشونمش از اینجا بیرون. مثلا توی این محوطه کلی این دفاعی‌ها بکارم، بکشونمش بکشونمش سمت خودمون. فعلا که کمبود برق داریم. دوتا اینجا الان آماده میشه. ذخیره سکمون شد چقدر؟ 4800 تا. کارکرد ساختمانون رو 20% بالا میبره و 50% هم ذخیره منابعمون رو بالا میبره. حالا من خیلی دیگه دست بالا حساب کردم، گفتم نمیدونم 20 تا میکنه 100 تا میکنه، نه اونقدرم دیگه نبودش. چرا من یکی مثلا 2-3 تا ازش بسازی هی رو هم دیگه اثر بذارم، ولی خب نمیارزه. برای چی این کارو بکنیم؟ محدودیت جایی نداریم. فعلا که غذامون کم اومد، برای اولین بارمونم سنگ کم اومد، چیزی که تا الان خیلی خوشون نشون نداده. البته توی نقشه‌های جلوتر که بریم اتفاقا بیشتر نشون میده که چقدر این منبع مهمه، ولی تا الان که ساکت بود. بیا این غذا رو بگی، الان کم بودم داریم. 20 تا بهمون داد، دمش گرم. خب نمیشه باز ساخت. چرا؟ این چی؟ هنوزم سنگ میخواد؟ میخرم دیگه، مجبورم.
هم از بازار بعدیمون. این سمت رو میگیره. غذا کم است. 53 تا 24 تا. این لا هم میتونیم 30 تا ازش کاسب بشیم. رفیقامون هم فعلا بفرستیم جلو ببینیم چی میتونن حالا در بیارن اونجا. ببینید قشنگ این تفنگدارامو آبکش میکنن یعنی از اجازه نمیدن اینا نزدیک بشن. فقط نگرانم سرصدای اینا باعث نشه این بیاد سمتمون. این بیاد سمتمون خیلی داستان داریم اگه آماده نباشیم. به نظرم از همینجا دیگه شروع کنیم به دفاعی ساختن. ردیف بسازیم که این اومد سمتمون از این بر به خاطر سرصدای این تفنگا. ببین حالا سرصدای تفنگا باعث شد حتی اینا هم این بر بیان. خوب من اینا رو پر کردم قشنگ. هر کدوم 4 تا گذاشتم. ولی بازم با این حال دارن میزنن سازهامونو. چقدر زیادید. تموم شد دیگه. اینم از این. اینم از این. یکی هم این بر. چی کم داره؟ انرژی. برق دوباره کم اومد. ای بابا برق هم درد سر داره. یه دیگه الان 4 تا ساختن. تقریبا 100 خورده تا باید بهمون بدی دیگه. چیزی میتونیم بفروشیم؟ سنگ فقط. حالا دوباره درآمدمون رو بالا بردیم به واسطه این خونه ها. ولی بازم کمه به نظرم. اصلا که من میخوام از این بالیستا ها زیاد بسازم. چون اون جونش واقعا زیاده. دمیجش هم خیلی بالاست. ناکن آقا 160 تا دمیج میده. یعنی میتونه مثلا 3-4 تا نیرو با هم دیگه بخوره قشنگ در جا. جونش هم که چقدر 10,000 تاست. 30% هم که پوسکلفتی داره. یه 10 برابر آتش هیچ دفاعی نداره. اون دوتا دیگه نمیتونم چیه. ولی خب حالا همچی ویژگی‌هایی داره. به نظر میاد دیگه اینجا پاکسازی شده. خبری نیست. خب این ورودی قشنگ مشخصه میرسه به اینجا دیگه. تابلوه. یعنی ما باید دفاعی ها اینجوری بسازیم که بیاد اینجا درگیر بشه. بزننش بعد حالا اگه اومد این سمت این 4 تا هم با هم دیگه بزنن همزمان. ایده جالبیه. کارساز هم هست. چند تا رو هم این بر بزن. داره اینجا ول میگرده برای خودش. چه آخر از زمان هرچه غریبیه. تولید سکمون درسته خیلی بالاست ولی خب بازم باید حواسمون باشه الکی خرج نکنه. اونو که زدم اینا رو با پاک میکنم دیگه. حالا دیگه با برگشت فقط تفنگدار میسازیم و بنده خودم داره نم میاد این بر. حالا فعلا وسط وایستاده. نمیدونم حالا نمیشنوه. امیدواریم که نشنیده باشه تا الان. ورودی اینجا باشه. یه ورودی دیگه هم این بر باشه. یکی دیگه هم این جلو باشه. این هم اینجا. یعنی تو فقط جرأت داری بیا که پوستت کنده است. انقدر اینجا دفاعمون قویه که فکر کنم اصلا نمیخواد نیروی هم اینجا بذاریم. همه رو بیاریم داخل. 300 تا جمعیت کم داریم. یالا یه لایه دفاع دیگه هم بعد این جلو بزنم.
این برقه اینجا از کار بیفته به نظرم اینا هم از کار میافتن. حالا نمیدونم، شاید. امیدوارم که نشه. حالا من محض احتیاط یه دونم این بر میزنم، یکم این بر میزنم که این اگه زد اینو این وسط خاموش نشن همشون. فعلا میخوام از جلوتر از این حرفا باش درگیر بشم. جمعیتمون هم خیلی سریع کم شد، بیشترم به خاطر این دفاعیه. خرجشون بالاه. یه دونه هم حالا این جلو میزنیم دیگه، نمیشه ساخت. میگه دشمن این نزدیکه. چند تا خونه دیگه بسازیم همزمان، منابعمون هم زیاده دیگه، الکی بیکار نگهشون نداریم. خب اینم از این راه اینجا بسته میشه اگه اینو بزنم. بلش کن. چی شد؟ طلامون کم اومد. خب باز انرژیمون زیاده. یالا ساخته بشه اینجا رو هم میزنه، یعنی معدن آهن دیگه هم میبره. بیایید دلتون خوشه میتونید مثلا اینو بزنید. خب دیگه الان باید فقط تفنگدار بسازیم و بریم انگولک بکنیم طرفو که پاشه بیاد سراغمون. سرسنده تفنگ اینا رو نمیکشونه. Gotcha. Yeah. Yes. یکی رو باید انتحاری کنیم بفرستیم جلوی دیگه. برو نمون بنده خدا. What? یه دونه دیگه میفرستیم. No, I'm just kidding. Okay. Yeah. Reporting for duty. Yes. بدو. Are you sure? Yes. Gotcha. حداقل خود جمعیت اینجا هم برداریم بیاریم. بدو. او Reporting for duty. لامصب با یه ضربه شوتش کرد قشنگ. خب دوباره یه انتحاری دیگه میفرستیم جلو که حداقل این گله اینجا هم راه بیفته بیاد دنبالمون. As long as you pay me. فرار کردن از اینا هم خودش داستان داره. Are you sure? I hope you're not wasting my time. Are you sure? پایین خبرایی انگار. آره. Our defenses are being attacked. حالا درسته من پرتون کردم ولی امیدوارم خراب نکنید دیگه. قشنگ بجنگید. بیا. What? برو بازم جلو. Okay, let's do this. لعنتی نمیاد. That all? So, چقدر سمجی تو داداش. great. بیا پایین دیگه. Order, you pay. بیا Are you دیگه. sure? کوری. Roger that. با این هیکل باید تا اون ته I hope ببینی. you're not wasting my time. Sounds چرا این بری میرن؟ It could be worse. Gotcha. بیا. Yeah. ماشاءالله. آها. افتادی تو تنه.